اونا رفتن، اونایی که برای امام حسین علیه السلام کشته شدن و اونایی که کشتن، اونایی که برای امام حسین شکنجه شدن و اونایی که شکنجه کردن و اونایی که برای امام حسین حبس شدن و اونایی که حبس کردن. قرآن کریم فرموده فریق فی الجنة و فریق فی السعیر. اینا تو بهشت برزخ و در آخرت بهشت قیامت، اینا هم در برزخ، در جهنم برزخ